بدن ما روی فضا دیگه این شکلی نیست. سلام، من منام و توی این ویدیو براتون توضیح میدم که بدن فضانوردا در طول سفر فضاییشون چه تغییراتی میکنه. شکلی که بدن ما روی کره زمین داره به دلیل ترکیبی شکلی که بدن ما روی کره زمین داره به دلیل ترکیبی از شرایط فیزیولوژیک و ویژگی‌های کره زمینی که مهمترین اون گرانشه. قد بلندتر میشه. توی فضا به خاطر نبود جاذبه فشار از روی مفصل‌ها برداشته میشه و استخوان‌ها در محل اتصال از هم کمی فاصله میگیرن. این باعث میشه که فضانوردا در طول سفر فضاییشون قدشون حدود 2 تا 5 سانت بلندتر بشه، اما وقتی برمیگردن روی زمین قدشون از اولش هم کوتاه‌تر میشه. چرا؟ چون در فضا تراکم استخوان‌ها تا حد زیادی کاهش پیدا میکنه. توی یه سفر فضایی تخمین زده شده که در هر ماه بین 1 تا 2% از تراکم استخوانی فضانوردان کم میشه. یعنی تصور کنید در یک سفر فضایی 1 ساله حدود 12 تا 24% از تراکم استخوانشون کم شده، یعنی 1/4 از وزن استخوانشون کمتر شده. و وقتی که میان روی زمین و میخوان راه برن، مثل پدر بزرگ مادر بزرگا باید مراقب باشن که نخورن زمین و استخوانشون بشکنه، چون دچار پوکی استخوان شدن. مایعات در بدنشون پراکنده میشه. چرا؟ چون دیگه نیروی جاذبه‌ای وجود نداره که مایعات رو به سمت پایین بکشه. بنابراین اونا در طول سفر فضاییشون با کاهش مایعات بدن، نبود تناسب در پراکندگی مایعات، رگ‌های ورم کرده و صورت پفی مواجه میشن. به دلیل کم شدن مایعات در بدنشون به همون نسبت قلبشون هم خون کمتری برای پمپاژ داره. قلب وقتی کمتر کار میکنه به مرور زمان کوچیک‌تر و ضعیف‌تر میشه. حالا تصور کنید یه فضانورد بعد از 1 سال از سفر فضایی برمیگرده. آیا قلبی که کوچیک‌تر و ضعیف‌تر شده توانایی تامین خون برای انجام همه فعالیت‌های روزمره یک انسان عادی رو داره؟ نفخ شکم فضانوردان به طور قابل توجهی افزایش پیدا میکنه و اینکه اونا هر کاری کنن نمیتونن بادگلو بزنن. بدون نیروی جاذبه معلق بودن بی‌معناست. پس دیگه در دستگاه گوارش هیچ بادی با فشار به سمت بالا حرکت نمیکنه. بهتره که از نوشیدن مایعات گازدار در فضا پرهیز کنن، چون باد و آب و مواد جامد در شکمشون به طور کامل با هم ترکیب میشه. در فضای بدون جاذبه بدن به طور مرتب عرق میکنه و اونا نمیتونن جلوی عرقشون رو بگیرن و باز هم به دلیل نبود جاذبه عرقشون نه میچکه و نه تبخیر میشه. روی زمین به دلیل گرانش هوای سرد میاد پایین و هوای گرم میره بالا، اما وقتی گرانشی وجود نداره عرق از روی بدن تبخیر نمیشه که به سمت بالا بره و اطراف بدن رو احاطه میکنه، مثل وقتی که توی حمام پر از بخار هستیم و احساس خفتگی بهمون دست میده. بنابراین اونا باید به طور مرتب بدنشون رو با حوله خشک نگه دارن. در ضمن یکی از مهمترین منابع تامین آب برای فضانوردا هم آب به دست اومده از عرق بدنشون. اونا همیشه سردرد و حالت تهوع دارن. دلیل اصلیش هم سردرگمی در فضا و توهمات بصریه. البته بعضی از تحقیقات نشون داده که دلیل این سردردها میتونه بیماری‌هایی باشه که از زمین به خودشون آوردن. بعد از برگشتن به زمین به نور خورشید هم حساس میشن. ماها زندگی کردن توی تاریکی فضا باعث میشه که چشماشون به نور آفتاب حساس بشه و باید روی زمین از عینک‌های آفتابی مخصوص استفاده کنن.